درود بر همه شما عزیزان فارسی زبان. توی این ویدیو میخوام راجع به جدیدترین تغییرات و خبرهایی که در رابطه با زندگی در آلمان، مهاجرت و شرایط کسانی که پناهندگی اینجا اومدن یا میخوام بیان صحبت کنم. اگه به این موضوع علاقه دارید تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. بریم. روزتون بخیر. من الهام هستم، به کانال من خوش اومدید. اما خبرها از اونجایی که میدونید کلا دولت آلمان چند وقتیه که شروع کرده که یه سری شرایط رو برای کسانی که میخوان بیان آلمان از طریق پناهندگی سخت کنه یا عوض کنه. حالا دلایل متفاوت داره. از یه طرف اینکه یه سری جرم و جنایت ها بالا رفته، از طرف یک سری متاسفانه مهاجرهایی که اینجا اومدن و همین که تعداد کسانی که از طریق قاچاقی وارد میشن زمینی روز به روز داره بیشتر میشه و کنترل اینها سخته و یه جورای گنجایش این کشور از حد خودش گذشته و مردمی که در اینجا ساکن هستن، چه مهاجران و چه خود آلمانی ها، شاکی شدن، صداشون بلند شده که این شرایط که نمیشه، خونه پیدا نمیشه. ما خودمون به عنوان کسانی که اینجا داریم زندگی میکنیم خونه پیدا کردن برامون سخت شده و همه اینها، مدارس دیگه جا ندارن، پزشکا دیگه جا ندارن، تعدادشون کافی نیست، بیمارستان ها پر شدن و همه اینها باعث شده که فشار روی دولت کنونی آلمان بیاد و باعث بشه که اینها تصمیم بگیرن یه سری تغییراتی انجام بدن و تصمیم های جدی تری بگیرن. چون که اگر اینها کاری نکنن احتمال اینکه حزب راست بالا بیاد زیاد هست و خب مسلمه که چپ ها نمیخوان که راست ها بیان بالا و میخوان که همچنان حکومت کنن. از مهمترین نکاتی که آلمان رو شدیداً اصرار داره و میخواد انجامش بده اینه که میخواد شپارماسنامه رو انجام بده، یعنی که یه جورهایی صرفه جویی کنه در هزینه هایی که واقعاً داره براش کمر شکن میشه. این رو شروع کرده از اینکه تعداد کسانی که اومدن اینجا و قبلا اینها بهشون اینتگراسیونز کورس یا همون کورس هایی که توش کلاس زبان بود همراه با ادغام شدن رو میخواد بودجهش رو کم کنه و این به این معناست که کسانی که اینجا میان و باید این کورس رو بگذرونن، این دوره رو بگذرونن، مجبورن شاید ماه‌ها و شاید 1-2 سال توی نوبت بمونن چون تعداد کلاس ها کم شده و تعداد معدودی رو میگیره و از طرفی هم میخوان که اون پول‌هایی رو که برای کلاس زبان میذارن اون هم بودجهش رو کم کنن، چون که به این نتیجه رسیدن که خیلی ها چون اینها مجانیه اینو جدی نمیگیرن، کلاس های زبان رو نمیرن یا نصف نیمه میرن و این دولت مجبور هی براشون دوباره برای کورس های جدید کلاس بذاره و از طرفی همونجوری که ما میدونیم در خیلی ها این حرف پر هستش که اگه کلاس زبان میفرستنتون نرید یا اگه میرید درست یاد نگیرید، چون اگر شما زبان آلمانی رو یاد بگیرید اینها مجبورتون میکنن که کار کنید و باید برید سر کار و دیگه نمیتونید که. اونایی که اینجا هستن و پناهنده هستن میدونیم یه سری مراکزی هست مثل آو، مثل کاریتاس، اینها مؤسسه‌ای هستن که خیریه هستن و یک بودجه از دولت میگیرند که به این پناهندگان کمک کنن، سوالاتشون رو جواب بدن، براشون کاراشون رو انجام بدن، از خونه گرفتن یا هر چیز دیگه ای. اینها هم قرار شده بودجه هاشون تقریبا نصف بشه و به این معناست که کمتر اینها میتونن برای کسانی که نیاز به کمک دارن اکتیو باشن. یعنی خیلی از مهاجرا باید دیگه خودشون سعی کنن که دنبال کارهای خودشون بگردن و اینجا هم دولت میخواد توی این قسمت پولش رو ذخیره کنه. یه سری خدمات بودش که مثلا یه سری می اومدن میگفتن من مشکل روحی روانی دارم و از این حرفا و به خاطر اونها یه سری هزینه ها میشد، اینها رو هم میخوان کم کنن. به هر حال دولت آلمان اینقدرها هم نادون نیست، اینها هم به هر حال عقلشون رو به کار میندازن و یه روزی میفهمن که این حرفا بین یه سری پناهنده ها هو افتاده و اینا دارن از این موقعیت سوء استفاده میکنن. متاسفانه به ضرر اونایی میشه که واقعا این مشکلات رو داره. پروژه‌ای داشتش از سال 2021 که دولت طالبان افغانستان رو گرفت، اینه که اینها دولت آلمان گفت ما ماهانه 1000 نفر افغانستانی رو که اونجا مشکل دارن و با ما در ارتباط بودن میاریم بهشون آلمان بدون هیچ مشکلی و خب این رو میخواد دیگه انجام نده و در کنارش در کل آلمان به این نتیجه رسیده که سوریه، افغانستان و عراق جاهای امن دارن و در نتیجه دیگه آدمایی که اینجا هستن میتونن به اون مناطق امن کشورها برن. کلا قضیه کشورهایی که در حال جنگ هستن مثل اوکراین و سوریه، حالا جنگ داخلی یا خارجی،
اینها طبق قانون دیگری میان اینجا. اینها پناهنده به اون شکلی که ما میشناسیم نیستن، بلکه از نوع جنگ زده هستن و اینها بدون گذروندن پروسه پناهندگی و کیس اینها اقامت میگرفتن و خب بعد الان دیدن که تعدادشون داره زیاد میشه، مرتب همچنان ادامه داره و از طرفی بودجه اینها کم شده و از طرفی به این نتیجه رسیدن که قسمت‌هایی از این کشور وجود داره که امن هست. در واقع اینا مجبور نیستن پاشن بیان تا آلمان، بلکه باید برن به اون مناطقی که امن هستن و این رو هم میخوام به اجرا بذارم و در نتیجه بودجه هم در این قسمت بخوان ذخیره کنن. در حال حاضر 130,000 نفر از کشور افغانستان اینجا هستن که باید برگردونده بشن و اینها در حال انجام پروسه ها هستن. تونستن سال گذشته فقط 300 نفر از این رو برگردونن به خاطر مشکلاتی که وجود داره. از طرف اینها باید کارت شناسایی داشته باشن و تا اونو نداشته باشن نمیتونن به کشور برگردونده بشن، چون کشور مقصد هم حاضر نمیشه که اونها رو قبول کنه. میگه من از کجا بدونم مثلا این طرف مال کشور من هستش. یکی از نکات ناخوشایند دیگری که پلیس آلمان و دولت آلمان اعلام کرده اینه که تعداد جرم و جرایم مردمی که به اینجا مهاجرت کردن بسیار متاسفانه زیاد شده. یه این حساب اینها تصمیم گرفتن که این قضیه رو خیلی جدی‌تر بگیرن. جزو 2 کشور اولی که واقعا در سر این جدول هستن کشورهای الجزیره و مراکش هستن. تعداد پلیس ها رو زیاد کردن، خیلی از خیابون ها رو دوربین مخفی گذاشتن، در واقع دوربین گذاشتن که اینها بتونن بهتر ببینن که کی این جرایم رو انجام میدن. گروه‌های مافیایی خیلی بزرگی اینها درست کردن، مخصوصا از کشور الجزیره که شناخته شده هست و پلیس میگه ما دیگه قدرتشو نداریم، ما 1 نفر رو دستگیر میکنیم 2 نفر جدید میان اضافه میشن و باید یه جوری این مسئله تحت کنترل قرار بگیره. در واقع گفتن در سال گذشته 110% از کشور تونس و 67% از مراکش تعداد جرم و جنایت هایی که انجام میدن و خلافشون بیشتر شده. مراکشی خب که با مواد مخدر سر و کار دارن، بمبگذاری میکنن، آدم ربایی میکنن و حتی جالبه بدونید که کشور ژاپن به مردمشون گفتن که از اومدن به کشور آلمان خودداری کنن. یعنی تا این حد اونها آلمان رو ناامن میدونن. ما که اینجا هستیم خب شاید خیلی اینو متوجه نشیم. تعداد جرم و جنایت و کشتار کلا خیلی بالا رفته، به خصوص تجاوزهای گروهی و این افراد دستگیر میشن ولی خب دوباره آزاد میشن و دولت آلمان حتی گفته که اگه یه سری از این مجرم ها رو به کشورشون برگردونیم مثلا افغانستان، ممکنه تازه اونجا نه تنها اینا جریمه نشن یا به زندان انداخته نشن، بلکه تازه خیلی هم ازشون تشکر بشه به خاطر کاری که کردن، به خاطر اون افکار تندروی اسلامی که داره. حتما همتون شنیدید که مسجد امام علی و در واقع تمام مساجدی که با همدیگه در ارتباط بودن و زیر نظر جمهوری اسلامی بودن نزدیک 3 روزه که بسته شده. در تاریخ 24 یولی سال 2024 بسته شده و اینها یهو حمله کردن. همزمان پلیس ها به چندین مسجد و درشون رو تخته کردن که البته شدیداً جمهوری اسلامی شاکی شده و داره شکایت میکنه که اینا اجازه ندارن از نظر قانونی، از نظر حقوق بشری این کارو کنن، چون اینا آزادی نمیدونم دین و بیان و اینها دارن و این خلاف اون هست. ولی خب دولت مردان اینجا گفتن نمیشه، چون واقعا ما سالهاست که اینا رو تحت نظر داشتیم و میدونیم که فعالیت های انجام میدن که مغایر هست با سیستم کشور ما و اینها افراطی ها هستن. ما با دین کلا مشکل نداریم، درسته آزادی دین وجود داره، ولی افراطگرایی کاری نیستش که ما بهشون اجازه بدیم که اینجا انجام بشه. مسجد اسلامی هامبورگ که اسمش هست مسجد امام علی یا همون مسجد آبی که در منطقه بالای شهر و گرون شهر هامبورگ هستش، 71 ساله که فعالیت میکنه و به خصوص در 30-40 سال اخیر خیلی فعالیتش بیشتر بود در این جهت که اسلامگرایی رو رواج بده و اینکه زیر نظر جمهوری اسلامی هستش که خیلی از افرادی که شناخته شده هستن مثل بهشتی و خاتمی اینجا بودند و منتظریم ببینیم که چه نتیجه خواهد داد و به این شکل میمونه یا اینکه دوباره سعی میکنن بازش کنن و چه اتفاقاتی میفته رو باید
منتظر. و چیزی که هست اینه که جامعه یهودیان خیلی پشت این قضیه بودن و سعی کردن که حتما این اتفاق بیفته، چون که ثابت شده بود که این مسجد و این افراطی هایی که اونجا هستن شدیداً یهود ستیز هستن. در مورد کارت خرید حتما شنیدید که ایالت‌های آلمان خیلیاشون تصمیم گرفته بودن که به جای اینکه پول نقد بدن به پناهندگان از کارت خرید استفاده کنن و بتونن در واقع فقط ماهی 50 یورو با هر کارتی پول نقد دریافت کنن، بقیه‌شو بتونن برن پوشاک و خوراک و هر چیزی که لزوم داره بخرن. یکی دو تا از ایالت‌ها با مشکل برخورد کردن و دارن بهش فکر میکنن که باید چیکارش کنن و چه جوری میتونن اینو به قول معروف umsetzen کنن، یعنی که به مرحله اجرا بذارن. و هنوز در ایالت‌هایی هستش که این داره انجام میشه، ولی داره تک و توک به مشکل برخورد میکنه و باید دید که به چه مرحله بعدی میرسه. این کار برای این انجام شدش که دولت آلمان متوجه شدش که خیلی از این پناهندگان که میان اینجا در واقع پولو باید برای خودشون و اینجا خرج کنن، پولاشون رو جمع میکنن و میفرستن کشور خودشون که باز اونجا پول قاچاقچی داده بشه و از اون طریق اونها هم وارد آلمان بشن و این بی‌رویه بودن ورود مهاجر رو میخواستن از این طریق جلوش رو بگیرن. از اول ماه نوامبر امسال یعنی 2024 این قانون به اجرا میاد که هر آدمی میتونه سالانه یک بار جنسیت خودش رو عوض کنه. یعنی امسال بگه من مردم، سال دیگه بگه من زنم، سال دیگه بگه من هیچ جنسیتی ندارم، چند جنسی هستم، دو جنسی هستم و حتی میتونه اسم کوچیکش رو هم سالانه عوض کنه. این قانونی هست که سبزها و چپها شدیداً روش وایساده بودن که اینو به مرحله اجرا بذارن و این کار رو هم کردن تا ببینیم که قراره چی ازش در بیاد. اما کنترل مرزهای آلمان، قضیه اینه که مدت‌ها بود که راستگرایان میگفتن که باید اول برای اینکه بی‌رویه آدم‌ها وارد آلمان نشن از طریق قاچاقی مرزها کنترل بشه و گروه‌های چپ سبزها اینها مخالف بودن، میگفتن نه نمیشه، ما اجازه نداریم که مرزها رو ببندیم، کشور بازیه و هر کسی که وارد میشد به این خاک میتونست بگه پناهنده هستم و میرفت توی سیستم پناهندگی اینجا. در نهایت اینه که 1/3 از افرادی که میان اینجا و درخواست پناهندگی میدن در واقع پناهندگیشون قبولی میگیرن برای این کار و البته یه پروسه بسیار طولانی بین 6 ماه الی 4 سال میتونه طول بکشه. بنا به اون کشوری که میاد متفاوت هست و شانس قبولی یا رد شدن هم متفاوت هست. حالا اتفاقی که افتاده اینه که در زمانی که فوتبال EM شروع شد، یعنی اروپا شروع شد، پلیس های آلمان اومدن به کنترل مرزها، چون بنا رو بر این گذاشتن که این یکی از دلایلی میشه که خیلی از قاچاقچی‌ها آدم‌ها رو همینجوری وارد کنن به بهانه ای که میخوان بیان فوتبال رو ببینن، به این کشور وارد بشن و بیان اعلام پناهندگی کنن. و از اونجا پلیس این مرزها رو کنترل کرد و یهویی دید که بله کلی آدم‌ها رو تونست در این مرحله دستگیر کنه و جلوی ورود غیرقانونیشون به آلمان رو بگیره. در حال حاضر حدود 10,000 نفر که می‌خواستن غیرقانونی وارد بشن رو دستگیر کرد. حدود 1200 نفر کسانی که مشکوک بودن و 275 نفر قاچاقچی رو دستگیر کردن و خب میرن که پرونده‌هاشون مشخص بشه. از طرفی هم آقای شورس یعنی صدر اعظم آلمان هم گفته که شدیداً میخواد این قسمت رو بیشتر بهش اهمیت بده. اینها میخوان برای سال 2025 بودجه جدیدی که 1 میلیارد یورو هستش رو در نظر بگیرن که برای 1000 تا پلیس جدید حداقل که بخوان بیان و مرزها رو کنترل کنن. یعنی برنامه برای اینه که تا آخر سال 2025 مرزها همچنان کنترل بشه و این نکته بسیار مثبتیه، چون دیدن که نتیجهش رو میگیرن. به جای اینکه بخوان خرج کنن کسی که وارد اینجا بشه هزینه زیادی داره، اون خرج رو بذارن برای کنترل که جلوی ورودشون رو بگیرن. پس عزیزانی که فکر میکنن از طریق زمینی میان و میتونن پول بدن به قاچاقچی و بیان، خیلی حواسشون به این مسئله باشه، چون ممکنه پولشون به هدر بره و به نتیجه نرسه. از طرفی دولت هم گفته که ما نیاز داریم همچنین به فخرکرافت و کسانی که کارهایی رو میتونن برای ما انجام بدن به کشور ما بیان از طریق ویزای تحصیلی و یا کاری بیان اینجا، چون ما همچنان نیاز داریم و میخواد یه جوری اومدن از این طریق رو راحت تر کنه، چون هنوز خیلی کاغذ بازی داره و در حال انجام. یعنی این که میشه امیدوار بود که در این مرحله راحت تر هم بشه اومدن افراد به این کشور از طریق کاری یا آسبیلدونگ.
بعد اینه که در زمینه پناهندگی قرار گذاشتن که اینها بخوام پروسه پناهندگی رو عوض کنن و احتمال خیلی زیاد بگن که کسانی که میخوام خودشون رو پناهنده اعلام کنن از خارج از مرزهای اروپا باید برن به سازمان ملل خودشون رو معرفی کنن. بعد اینا طی پروسه‌ای انتخاب میشن که آیا شامل حالشون میشه پناهندگی یا نه، و اگر بله اینها توی کشورهای اروپایی بنا به انتخاب خود کمیسیون اینها پخش میشن و خودشون حق انتخاب ندارن که توی کدوم کشور میخوان که زندگی کنن و باید شرایط رو همونجوری که هست بپذیرن. چون در واقع کسی که میگه پناهنده هستم یعنی اینکه جونش در خطره و باید مهم نباشه براش که تو کدوم کشور میخواد زندگی کنه، جایی هست که جونش در خطر دیگه نباشه. بعدش اینه که کلا فصل تعطیلات، مدارس تعطیل هستن، مواقع کلا قیمت بلیط ها حالا هواپیما یا هر چیزی خیلی گرون میشه و چون خانواده ها میخوان برن مسافرت خیلیاشون تصمیم میگیرن بچه‌هاشون رو نفرستن مدرسه چند روز قبل، یعنی زودتر از شروع تعطیلات با بچه‌هاشون به مسافرت برن یا چند روز بعد از شروع مدارس بعد از تعطیلات بلیط بگیرن که باعث بشه قیمت ارزون تر بدن. و این تصمیم رو گرفته دولت آلمان که ببینه به محض اینکه بچه‌ای هستش که در سنیه که باید مدرسه بره اینها رو فوری کنترل کنن و ببینن که چرا اینها الان در این موقع بیرون بودن یا اینکه میخوان برن سوار هواپیماشن یا تازه وارد کشور شدن، اینها باید مدرسه می بودن و چرا اینجوریه و جریمه میخوان براش قائل بشن، مگر اینکه اون آدم یه نامه داشته باشه، یعنی اجازه گرفته باشه از مدرسه معلم و اون تیم نامه مرخصی ازشون گرفته باشه به صورت کتبی که بتونه رو کنه و بگه که مجوز داشته، وگرنه واقعا جریمه میشن. و این نکته که خیلی مخصوصا ما خارجی بهش توجه باید بکنیم، چون ما به این بهانه که میخوایم تمام تعطیلات رو بریم تو کشوری که ازش اومدیم ترجیح میدیم این کارو بکنیم که خیلی حواسمون به این مسئله باید جمع باشه. اینجا باز یه نکته دیگه رو میخوامش اضافه کنم. کسانی هستن که تعدادشون کم هم نیست، اینها میپرسن که میخوان از طریق آسپلونگی بیان و میگن ما میدونیم مثلا رشته پرستاری خیلی نیازه ولی ما علاقه به این کار نداریم و میخوایم از طریق پرستاری بیایم و بعد اونجا که اومدیم رشتهمون رو عوض کنیم. باید بگم متاسفانه این کار بسیار اشتباهیه. مثل همه کارهای دیگه که خیلی از کسانی که میان اینجا انجام میدن قانون رو دور میزنن و یک سری کارهایی رو میکنن که دولت آلمان چندان براش خوشایند نیست، چون اگه کسی شرکتی شما رو به عنوان پرستار استخدام میکنه انتظار داره که شما نیروی کاری اون بشین و شما اگه بخواید به همین راحتی قانون رو دور بزنید و بیاید به این بهانه اینجا باعث میشید کسانی که میخوان در آینده از این طریق بیان راهشون بسته بشه و مثل خیلی از مسائل دیگه به ضرر بقیه مردم اون کشور باشه و به زودی خدای نکرده اصلا راهاش بسته بشه. ببینید کارت شانس رو که برای پیدا کردن کار هست اینجا که خیلی کارت خوبی هست هنوز برای ایرانی ها باز نکردن به خاطر یک سری کارهایی که ایرانی ها انجام میدن، یه سری سیاست هایی که پشتش هست. حواسمون باشه که پل پشت سرمون برای بقیه خراب نکنیم و با هم باشیم، اتحاد داشته باشیم، تکخوری نکنیم. هر کار خلافی که بکنیم نه تنها به ضرر خودمونه بلکه به ضرر تمام کسانیه که بعد از ما میخوان راه درست رو انتخاب کنن. عزیزان ممنون که تا اینجا با من بودید. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه خوشتون اومد لایک کنید. خوشحال میشم که ویدیوهای دیگه این کانال رو هم ببینید، ممکنه براتون جالب باشه. ممنون که تا اینجا با من بودید و تا ویدیوی بعد. بای.